Hello everyone, this is Sarah from High Skills channel. In today's tutorial, I will teach you how to create an isometric text effect in Illustrator and design with patterns. This video is in Farsi and has English subtitle. قدم اول متنمون رو تایپ میکنیم. وارد پنل کرکتر میشیم و فاصله بین خطوطمون رو کم میکنیم. سایز متن رو تغییر میدیم و میذارمش وسط. حالا کافیه کلیک راست کنیم و Create Outlines رو بزنیم. بعد از اون رنگ متن رو به دلخواه تغییر میدیم. حالا نیاز دارم که یک دایره رو روی این بکشم. شما میتونید از هر شکل دیگه ای استفاده بکنید. بعد از اینکه دایره رو کشیدیم، فیل رو ریموو میکنیم. تو این مرحله نوشته و دایرمون رو با هم انتخاب میکنیم و از قسمت مرکز اینا رو با هم دیگه ترازشون میکنیم. بعد از این کار دیسلکت میکنم و برای قسمت فیل یک رنگی رو انتخاب میکنم که من از قبل رنگم رو توی پالت رنگم گذاشتم. دوباره با هم دیگه انتخابشون میکنم. از ابزار شیپ بیلدر استفاده میکنم و مثل ویدیو این قسمت هایی که میبینید رو انتخاب میکنم. خب تا اینجا این ویدیو رو که دیدین لطفا کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگولش هم روشن کنید که از ویدیوهای بعدی ما بخبر شین. حالا قسمت بیرونی تکستمون رو انتخاب میکنیم و کاتش میکنم. این دایره‌ای که کشیدیم رو میکشم بیرون و دیلیتش میکنم. نگاه میکنم ببینم دیگه کجا این دایره وجود داره. اون قسمت های کوچیکی هم که باقی مونده رو دیلیت میکنم. کل شکل رو با هم انتخاب میکنم، گروپشون میکنم. بعد از اون وارد منوی ادیت میشم و پیست این پلیس رو میزنم. تو تمام این مراحل میتونیم از شورتکات ها استفاده کنیم. منتها من به خاطر اینکه همه بتونن ببینن که دستورها کجا قرار دارن از شورتکات ها استفاده نکردم. حالا اینجا میخوام بهش پترن بدم به این قسمت نارنجی رنگی که داریم. از خود پترن های ایلاستریتور دارم استفاده میکنم. وقتی یه دونه پترن رو انتخاب میکنین میاد قرار میگیره توی پنجره در واقع پالت رنگمون. روش دبل کلیک میکنیم، باز میشه. حالا این قسمتی که داخل مربع قرار داره قسمت اصلی پترنمون هستش. انتخابش میکنم و رنگش رو به دلخواه تغییر میدم. روی دکمه دان میزنم و میبینیم که رنگمون تغییر کرده. میخوام پترنمون رو یه مقداری بچرخونم. برای این کار قسمت ترانسفورم همونطور که داخل ویدیو میبینید فقط پترن رو میخوام در واقع بچرخونم. کافی این گزینه رو انتخاب کنم و مقداری که میخوام رو وارد کنم. حالا کل طرح رو با هم دیگه انتخاب میکنم و گروپش میکنم. وارد قسمت افکت میشم، قسمت 3D و اگه ایلاستریتورتون جدید باشه باید توی 3D کلاسیکش برید. من نمیخوام نوشتم عمق داشته باشه، عمق 0 میذارم. بچه اینا تنظیماتیه که من دارم انجام میدم. اگه تیک پریویو رو زده باشین خودتون میتونید اعدادی که میخواین رو وارد کنید یا حتی از این شکل سه‌بعدی که اینجا هستش استفاده کنید و بچرخونید به اون حالتی که میخواین در بیاد. بعد از اینکه این کار انجام دادم شکلم رو مجدد انتخاب میکنم و از منوی آبجکت گزینه Expand Appearance رو میزنم. حالا یک کپی از شکلم میخوام تهیه کنم. دکمه آلت رو نگه میدارم، همزمان شیفت رو هم نگه میدارم که به صورت مستقیم ازش کپی بگیره. بعد از اینکه کپی گرفتم کلیک راست میکنم و این دایره رو میفرستم لایه زیری قرار بگیره. بعد از این کار وارد ویندو، پثفایندر و اینا رو با هم دیگه یکی میکنم. رنگش رو تغییر میدم به رنگ دلخواهی که میخوام. دوباره وارد ویندو، اپیرنس و بعد قسمت اوپاسیتی مودش رو میذارم روی اوورلی. خب این از آموزش امروزمون. من این رو در نهایت به صورت یک پترن در آوردم و به این شکلی که الان میبینید در اومد.
مرسی از اینکه ویدیو رو تماشا کردین و اگه دوست دارین که همچین ویدیوهای کاربردی دیگه ای رو هم ببینید حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین.